بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حدیث از انس ابن مالک رضی الله عنه روایت شده از شماره حدیث در کتاب بخاری 642 می باشد و در کتاب مسلم 3276 می باشد. انس ابن مالک رضی الله عنه صحابه کوچکی پیامبر صلی الله علیه و سلم می باشند. وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم به مدینه هجرت کردند، مادرشان ام سلیم انس کوچک را برای خدمت گذاری دادند. تقریبا 10 سال انس ابن مالک در تربیت پیامبر صلی الله علیه و سلم بزرگ شدند. در حق انس ابن مالک پیامبر صلی الله علیه و سلم دعا کردند، گفتند اللهم بارکه ماله و ولده، اللهم اکثر ماله و ولده. این دعای پیامبر اجابت گشت، صاحب چند فرزند و نبیره گشتند و اینچنین ثروتمند بودند. انس ابن مالک یکی از 7 صحابه که از پیامبر صلی الله علیه و سلم حدیث را بسیار روایت کرده است. انس ابن مالک میگویند که قال اقیمت الصلاة، و در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم نماز برپا شد و نبی یناجی رجلا فی جانب المسجد. پیامبر صلی الله علیه و سلم با همراهی یک مرد در یک اطراف مسجد سخنی پنهانی میگفتند. وقتی که اقامت گفته شد، قامت گفته شد، الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله، وقتی که نماز برپا شد، پیامبر صلی الله علیه و سلم در یک کنج مسجد دورتر با یک مرد سخن میکردند. فما قام الى الصلاة حتی نام القوم. حتی اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم بسیار سخنی پنهانی به یک دیگرشان میگفتند، شاید به یک اموری مهمی بودند، اما بعضی از صحابگان خواب رفته بودند. و همچنین اثری است که عبدالله ابن عمر رضی الله عنه فرزند عمر ابن خطاب نافع میگویند که در حال نشست عبدالله ابن عمر خواب میکردند. وقتی که نماز شروع میشد میخواستند و نماز میخواندند و طهارت نمیگذاشتند. این دلالت میکند که هر کسی که خواب پینکی رود، خوابی که مثلا ابتدای خواب میباشد، اون را نعاس میگویند، عقل انسان را نمیبرد، او طهارتش نمیشکند. اما خوابی رود که او از خواب به زمین افتد یا خواب عمیق رود، خودش را نداند، این طهارتش میشکند. اما ابتداهای خواب که نعاس میگویند، این نعاس یا که سینه لا تأخذه سینه ولا نوم، این عقل انسان را نمیبرد در حالی که بر خودش مسلط است. مثلا در وسایل نقلیات می نشیند و خوابش کمی پینکی می رود، این با این طهارت نمیشکند. اما اگر طهارت بکند، افضل است اینکه طهارت بکند. اما طهارت نکرد و نماز خواند، او را نمیگویم که بی طهارت شد. زیرا اهل صفه شخصایی بودند که در مسجد در حال نشست خوابشان می برد و بر خود متمکن مسلط بودند. آنها می خواستند طهارت نکرده نماز می خواندند. این اثری که من آوردم در موطأ شماره این اثر از عبدالله ابن عمر 42 می باشد.